شما برای نجات دادن وجاهت پیش عمه خواهش و التماس میکردین؟ دست رو دلتون بذارین و بگین بابا. میکردم، حتما میکردم. شاید طلب بخشش نمیکردم، اما التماس چرا؟ ولی شما چرا به عمه فرصت ندادین؟ از دم در فرستادینش. هرچی هم که شده، آخه تقصیر عمه چی بوده؟ اون هیچ وقت نمیخواست اینطوری بشه. دخترم شاید تو درست بگی، اما پسر منم مرده. دل من داره میسوزه. نه؟ چرا برای کرسی شورا لج کردیم بابا جون؟ فردا اگه شفیق یکی رو بکشه و خانواده مقتول بخواد کرسی شورا رو مطالبه کنه و بر علیه شما تصمیم بگیره، اون وقت چی کار میکنین؟ اون وقت که کاریش میکنیم. آخه چرا الان این حرفا رو میزنی؟ منو گیج نکن. نه بابا جون، اصلا آقا جهانو نه. ولی خواهرزادتون رو میتونیم ببخشین. باشه خواهرزادتون رو نه، ولی شوهر دخترتون رو که میتونیم ببخشین. پیشتون التماس میکنم. نمیبخشم. نمیتونم خواهرزادمو نه شوهر دخترمو ببخشم. آسی، چرا اینو آوردی رو پشت بوم؟ باسه آزاد کردن به اسم جنت بیبی. وقتی اینا برن آسمون پیش خداوند دعا میکنن به اسم اونی که آزاد شده همه غم ها، ناراحتی و بیماری اون تموم میشه. حالا ببین جنت بیبی حالش خوب میشه. تو این کارو داری برای بیبی میکنی؟ چرا؟ نمیتونم. بیبی چه کارایی که باهات نکرد، اما بازم آخه چرا؟ آبجیناس، جنت بیبی خیلی متفاوته. در ظاهر خشنه اما از درون خیلی مهربونه. الان دیگه با من خیلی خوب حرف میزنه. شما خواهر منین، اون مادر من. الان دیگه شما خانواده منین. میدونی آسی، شجاع اون نیست که با هر کسی بجنگه، بلکه شجاع اونیه که بتونه با قلبش بجنگه. اونیو دوست داشته باشه که بیشتر از همه اذیتش کرده. و تو خیلی دختر شجاعی هستی، خیلی دختر شجاعی. آبجیناس، یادتون میاد وقتی من اومدم به این خونه خیلی ترسو بودم. از یه موش کوچولو ترسیدم و داد و فریاد را انداختم.
منو حرفای شما شجاع کرده. عشق آقا شاهزیب بوده و اون کتابایی که شما دادید بخونم کلمات خیلی قدرتمندن. با گریه میخندونه و با خنده میگریونه و دعاها هم خیلی قوی هستن. گوش کنین آب جناز، جنت بیبی حتما خوب میشه. بیاین اینا رو آزاد کنین. اشرف تماس گرفت یا نه؟ بیبی شما خبر داشتین؟ امروز بلال و جلال به اسم شما همه فقرا رو نذری داده بودن. سکینه. بله بیبی این شیر رو بیاین بخورین. بیاین، شیر محلی تازه است. من ازت یه چیزی پرسیدم. اشرف تماس گرفت یا نه؟ تماس گرفته بود. میخواست احوال شما رو بپرسه. میگفت که توی شورا اون اتفاقی که افتاده واسهش از شما معذرت میخواد. دیگه چی گفت؟ و گفت شما هم دیدنش برین. تو هم اگه دروغی میخوای بگی بگو. جهان اومدی یا نه؟ نه خیر بیبی. وقتی اومد بهش بگو جلو چشام ظاهر نشه. نمیخوام قیافش رو ببینم. دیروزم که اشرف نذاشت توی شورا تصمیم بگیرم. خب که چی؟ میتونم که توی خونم شورا بذارم و واسه قصاص مرگ شاهزیب تصمیم بگیرم. بابام راضی نشد. دایی رو راضی کن. من میدونم که چرا با بیبی مخالفت کرده و کرسی شورا رو مطالبه کرده. میخواد بر علیه من تصمیم بگیره. خب توی شورا بگو که تصمیم شورا رو قبول نداری. آره این حرف درستیه. آره ولی چطور میتونی اینو بهشون بگی؟ زلیخا بابا تو راضی کن. بگو از تصمیمش منصرف بشه. هرچی نباشه فامیل هم هستیم. با مشورت هم یه تصمیمی میگیریم. ها؟ تو هم همین کارو میکردی آقا. یادت نیست؟ واسه هر حرف کوچیکی عمه شورا برگزار میکرد. مسئله مبشر یادته؟ مثلا خیلی عادلانه تصمیم گرفته بودین. اینو که شما و بیبی خیلی بهتر از بقیه میدونستین که مبشر بی تقصیره. اورنگ خودش شلیک کرد و با گلوله خودش کشته شد. اگه در مورد مبشر انصاف می داشتین
امروز تو هم به انصاف امیدوار می بودی. دایی هر چی میخواد دارایی، دایی هر چی میخواد. دارایی، پول، هر چی که میخواد همه رو بهش میدم. بگو بر علیه من تصمیمی نگیره، خواهش میکنم. من تو رو خیلی دوست داشتم. من دیگه امیدوار بودن رو رها کردم. تو هم به این امیدوار نباش که بابام بخواد تو رو ببخشه. زلیخا با من این کارو نکن. شورا برگزار میشه. تو هم مجازات میشی. خواهش میکنم زلیخا، منو ببخش آقا. نمیتونم برات هیچ کاری بکنم. زلیخا، زلیخا حرفمو گوش کن. زلیخا خواهش میکنم زلیخا، به دایی بگو منو ببخشه. خدایا به دایی بگو منو ببخش. زلیخا خواهش. خدایا من نمیخوام بمیرم. من نمیخوام بمیرم زلیخا. خواهش میکنم زلیخا، من نمیخوام بمیرم. بیبی به من دیگه نگاهم نمی‌کنی؟ تو قاتل پسر منی. اگه ببینمت اون وقت یادم میاد که تو هم پسر منی. دارم میرم شورا. لطفاً برام دعا کنی. چه دعایی میکنی؟ که آزاد بشی. میدونم. سخت‌ترین مجازات رو خودت میخوای به من بدی. خدا برات بسازه. من برم بیبی. وایسا. منم باهات میام.
ببینم مجازات اشرف سخته یا اونی که من برات در نظر گرفتم؟ همه اعضا اومدن. جلسه رو شروع کنیم. صادق، دست بذار و بگو تصمیم شورا رو میخوای قبول بکنی؟ بیبی بگو جهانزیب، بگو تصمیم شورا رو قبول میکنی. شورا هر تصمیمی بگیره من قبول میکنم. شورا تصمیم میگیره که جهانزیب زلیخا رو طلاق بده و اونی که زن دومشه وقتی اولین دختر رو به دنیا بیاره اون خونبهای خونواده وجاهت میشه و اگه دختر به دنیا نیاورد پس خونواده وجاهت حق داره که جهانزیب رو به قتل برسونه. تصمیم گرفته شد. شورا تصمیم میگیره که جهانزیب زلیخا رو طلاق بده. من چطور به نظر میرسم سمیرا؟ تو میدونی همیشه به سکینه سرکوف میزدم
بهش تیکه مینداختم. میگفتم به خودت نمیرسی. واسه همین آقا اورانگ بهت نگاه نمیندازه. با دیدن من یاد سکینه نمیافتی؟ چطور یادش بیافتی؟ اون از من خوشگل تره. دوتا پسر داره. خوشحالی اونو ببین. ولی من چی دارم؟ ببینم تو دست چیه؟ چیزی نیست. خودم میدونم چی رو ازم قایم میکنی. تو دیوونه شدی. این کاغذ باعث طلاق نمیشه. زمانی میشه که یکی تصمیم بگیره. بیا بده من. تو میدونی آقا جهان خیلی علاقه داشت بهم هدیه بده. علنگوهای طلا، گوشواره، سرویس طلا. من فکر میکردم میخواد طلاقمونم روی کاغذ طلا بهم بده. ولی آسی، بله خاله بگو. تو میدونی توی شورا چه تصمیمی گرفتن؟ برای همین ناراحت نشستم. خیلی ظلم شد. هر جوری که بود زلیخا خانم نباید طلاق میگرفت. تو فقط همینقدر میدونی؟ آبجی سکینه فقط همینو گفت بهم. چیزی از من پنهون کرده. چیز دیگه ای هم هست. چرا گریه میکنی خاله؟ ها؟ با زلیخا خانم هرچی میخواست بشه شد، اما برای تو تازه قراره بشه. وای خدا، چی میخواد بشه؟ نکنه باز قرار خونبها بشم؟ نه عزیزم، نه، این بار تو نه. دخترت خونبها میشه. دخترت خونبها میشه. چی داری میگی؟ تو چی داری میگی؟ کدوم دختر؟ همون که هنوز به دنیا نیومده، همون که دختر تو و آقا جهان قراره بشه. اونو خونبها خواستن. چی داری میگی؟ این ممکن نیست. این اصلا ممکن نیست. من نمیذارم اینطوری بشه. آسیه، آسیه، آسیه. بیبی خاله شیما چی میگه؟ اون میگه که شورا برگزار شده و تصمیم گرفته که درست مثل من دخترمم خونبها بشه. این دروغه بیبی. این چطور ممکنه؟
نمیذارم اینطوری بشه. دسترسی به دخترم که خیلی دوره، کسی حتی به منم نمیتونه دست بزنه. دستاشو میشکنم. کسی بهم زور بگه من خودم زهر میخورم. بیبی بهم کمک کن. زن داداشم خودش به مونا زهر داد و کشتش، اما من قبل از به دنیا اومدن دخترم خودم رو میکشم. کمکم کنید، یه کاری بکنین و مانع بشین. یه کاری بکنین بیبی، بهم کمک کنین بیبی، به من کمک کنین، مانع این تصمیم شورا بشین، مانعشون بشین بیبی، خواهش میکنم، بهم کمک کنین. آقا آنسا، بیبی شما رو صدا زدن. سلام بیبی. علیکی سلام. بیا بشین. این کاغذ قلمه، بگیر. بنویس. چی بنویسم؟ گزارش بنویس. اسم مقتول شاهزیب، مدعی جنت بیبی، اسم قاتل جهانزیب. بنویس، زودتر بنویس قبل اینکه مامان مقتول حرف مامان قاتل رو گوش کنه. بنویس. بنویس. کیه؟ جنت بیبی. منم، سروان اسد احمد. تو چرا اومدی اینجا آخه؟ چون اومدم دستگیرت کنم. بیبی بر علیهت گزارش داده. یه چیزی بگو. مجازات دایی اشرفم سخت‌تر از قانونه؟ بهم بگو. اینو که خدا بهتر میدونه. تو خیلی جرم کردی، آدمای بیگناه زیادی رو کشتی. تو باید مجازات بشی. فقط 2 دقیقه به من وقت بده. میخوام بیبی رو ببینم. اون مادر منه. باید ازش طلب بخشش بکنم. من مطمئنم که اون منو میبخشه. لطفاً فقط 2 دقیقه. خواهش میکنم. بیبی
بیبی اون اومده منو دستگیر کنه، منو نجات بده. شکایت تو پس بگیر بیبی، منو نجات بده. بیبی لطفا به من کمک کن. تو هر کاری میکردی اما پسر منو نمیکشتی. من اصلا نفهمیدم چطور واسه به دست آوردن آسیه داشتم دیوونه میشدم بیبی. شاسیبو واسه این کشتم چون آسیه رو دوست داشت. منو نجات بدیم بیبی. خواهش میکنم بیبی جان، خواهش میکنم، وگرنه منو اعدام میکنم. من بچه‌ای ندارم، هیچی ندارم بیبی. هیچ کس نیست که منتظرم باش. از اعدام میترسی، اما دخترت خونبها بشه نگران اون نیستی. اونه که حتی به دنیا نیومده. و این دختر مردم چه تقصیری داره که خودش به جای خونبها اومد و الان دخترش هم قراره خونبها بشه؟ خب قبلا هم دخترش خونبها شده، اگه الان هم بشه خب چه مشکلی پیش میاد بیبی؟ جون من که نجات پیدا میکنه، درسته؟ چرا؟ جون تو خیلی با ارزش تره؟ چون تو مردی؟ جون زن هیچ ارزشی نداره؟ دختر واسه این به دنیا میاد نه؟ که واسه باباش و برادرش یا شوهرش قربونی بشاره؟ همش اشتباهه، این چیزا اشتباهه. دیگه اینطور نمیشه. دختر نجات پیدا میکنه و پسر قربونی میشه. این اسلحه رو شما خودتون به من دادین بیبی. لطفا خودتون منو با همین اسلحه بکش، ولی نذارین منو اعدام کن. این سلاحو ندادم که با این پسر خودمو بکشی. بهت گفته بودم که با اسلحه نه، با عقلت بترسون، اما تو نفهمیدی. عقل تو از گلوله‌ام کوچکتر در اومد. اما اون دختر معصوم و بیچاره رو ببین. اون دختر از تو شجاع‌تره، چون اون حق رو میگه. اما تو گناهکاری، مجرمی، خیلی پستی. خدا ببخشد، برات امیدوارم. منو بکش بیبی، منو بکش بیبی، خواهش میکنم بیبی، منو بکش، منو بکش، منو بکش، خواهش. من زهر میخورم اما نمیذارم اینطوری بشه. ناسیه تو نگران نباش، بیبی شکایت کرده، پلیس اومده جهان زیبا ببره. آره شیما، فهمیدی واسه چی شلیک شده؟ بیبی آقا جهانو کشت.
بیبی. تو با من کار خوبی نکردی. من فقط یه اشتباه کرده بودم. تو رو خونبها کرده بودم. اما تو هر سه تا پسرامو از هم گرفتی. اما بازم به دختری مثل تو افتخار میکنم. نذاشتی کسی بهت دست درازی کنه. تو ثابت کردی که اگه یه زن بخواد میتونه مرد رو شکست بده. کاش منم همینطوری شجاع بودم. اون وقت به منم ظلم نمیشد. اینقدر خشن نمیشدم. تصمیمای اشتباه هم نمیگرفتم. شیما. بله بیبی. شال آسیه رو گردنم بنداز. تصمیم با عزت میخوام بگیرم. شال با عزت رو گردنم بنداز. چشم. شورا تصمیم میگیره که مبشر هیچ تقصیری نداشت و آسیه از امروز خونبها نیست. اون آزاده. با هر کی بخواد، هر جا بخواد میتونه زندگیشو بگذرونه. اگه ممکنه منو ببخش آسیه. थे तो भेणा जी ने प्यारा घरे आवो रे नादानी मारो. پسرم، این همه دیر پیشت نیومدم. دنبال قاتلت میگشتم. بالاخره پیداش کردم. متاسفانه قاتلت داداش خودت بود، جهانزیب. و آسیه. در مورد اونم تصمیم گرفتم. اما الان مجبورم تاوان اشتباهاتم رو بدم. بالاخره یه روز میبینمت. خیلی زود پیشت میام.
خدا نگهدار. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.